امروز میخوام بهتون یاد بدم که چجوری میتونین از روی دست تشخیص بدین که مشکلات بدنتون چی هستش و بتونین اونها رو درمان بکنین. پس با این ویدیوی خیلی جذاب با من همراه باشید. به نام خدا سلام. من ساناز امینی هستم، متخصص سوجوک تراپی و با یک ویدیوی دیگه در خدمتتون هستم در رابطه با سوجوک. البته مبحثی که امروز میخوام در موردش باهاتون صحبت کنم محدود به علم سوجوک نمیشه، چون که مبحث تشخیصی هستش و شما بتونین از روی دستتون تشخیص بدین که چه بیماری در بدنتون وجود داره. شما این مطلب رو میتونین استفاده بکنین در زمینه طب‌های دیگه، یعنی که شما اگر مشکل رو توی دست متوجه شدین، بعداً میتونین از طریق طب سنتی یا طب رایج یا اینکه هر طب دیگه‌ای مشکلات رو در بدن برطرف بکنین و در حقیقت امروز میخوام یک روش تشخیصی رو بهتون بگم. مبحث تشخیص بیماری از کف دست خیلی مبحث جذابی هستش و خیلی جالبه و مورد توجه خیلی از دوستان قرار میگیره، به خاطر اینکه شما قبل از اینکه سونوگرافی کنین، قبل از اینکه آزمایش بدین، قبل از اینکه کارهای تشخیصی رایج دیگه رو انجام بدین، میتونین از طریق دست مشکلات رو متوجه بشین و تا حد خیلی زیادی پی ببرین به اینکه احتمال چه بیماری در بدنتون وجود داره. البته من منکر این نمیشم که شما حتما باید از روش‌های دقیق‌تری که در حال حاضر در طب رایج مرسوم هست حتما باید استفاده بکنید، ولی میتونین از طریق این تشخیص کف دست خیلی از مشکلاتتون رو متوجه بشید. ببینید ما روش‌های مختلفی داریم برای تشخیص از کف دست، ولی من میخوام در مورد روش سوجوکش صحبت کنم. چرا میگم روش‌های مختلفی داریم؟ به خاطر اینکه خیلی از افراد هستن که از روی خطهای مختلف که روی دست هست بدون توجه به علم سوجوک مشکلات رو توی بدن تشخیص بدن و خیلی راحت هم میشه این کار رو انجام داد و این کار رو میتونین شما هم آموزش ببینید. ولی خود من که با همه روش‌ها آشنایی دارم، بیشتر از همه از روش سوجوکش استفاده میکنم، چون آسان‌تره و خیلی راحت‌تر شما رو به نتیجه میرسونه. من 2 تا مبحث کلی رو امروز توی این ویدیو به شما میگم و بعداً ویدیوهایی که براتون ضبط میکنم و توی پلیلیست مربوط به تشخیص قرار خواهم داد، شما میتونید یاد بگیرین که جزئیات این مبحث به چه ترتیبی خواهد. من الان فعلا در مورد 2 تا مبحث کلی باهاتون صحبت. مبحث اول این که شما باید جای هر کدوم از ارگان‌ها و اعضای بدن رو توی انطباق استاندارد توی دستتون بدونین. یعنی مثلا بدونین که این 2 تا انگشت مربوط به دست‌ها هست، این 2 تا انگشت مربوط به پاها هست، این مربوط به سر و گردن هست، این قسمت مربوط به ناحیه شکم هست، این قسمت مربوط به ناحیه پشت هست، قسمت مربوط به ناحیه سینه این قسمت میشه و اینها رو باید بدونیم که هر کدومشون جایگاه کدوم یکی از اعضای بدنتونه. پس حتما ویدیویی که در رابطه با انطباق‌ها من ضبط کردم رو بریم ببینین و یک بار مرور کنین قسمت‌های مختلف انطباق‌ها رو روی دست که به چه ترتیبی انطباق‌ها روی دست قرار گرفت. این مبحث اولی که باید حتما برای تشخیص از کف دست همه باهاش آشنایی داشته باشن. پس سیستم استاندارد سوجوک روی دست رو باید یاد بگیریم. دومین مبحث یه چند تا نکته خیلی ساده است که میتونه تو هر کدوم از این قسمت‌ها مطرح بشه. حالا من توی ویدیوهایی که بعداً در این رابطه براتون ضبط میکنم تک تک به تمام این موارد اشاره میکنم و بهتون جزئیاتش رو میگم. و قبل از اینکه مبحث دوم رو من بهتون بگم، حتما ویدیوی منو اگه خوشتون اومده لایک کنین، برام کامنت هم بگذارید و اگر سابسکرایب نکردین سابسکرایب بکنین و حتما این ویدیو رو بفرستین برای اون دوستانتون که علاقه‌مند هستن بدونن که چجوری میتونن از روی دست مشکلات رو توی بدنشون تشخیص بدن. حالا بعد از اینکه این انطباق‌ها رو روی دست کاملا یاد گرفتین، یه چند تا نکته رو میاین همیشه به خاطر میسپارین. توی یه قسمتی از انطباق میاین نگاه میکنین. اگر که فکر میکنین که با چشم یه مقداری براتون سخته، میتونین ازش عکس بگیرین. عکسی که میخواین بگیرین یه جوری باشه که در نور
مناسبی باشه، نه خیلی تاریک باشه نه خیلی روشن باشه که علائم رو روی دستتون خراب بکنه. نور روز خیلی خوبه و سایه گوشی نیفته روی دستتون که اون سایه خودش ایجاد مشکل نکنه روی دستتون. بیاین ببینین به قسمت‌های مختلف دستتون توجه بکنین. اگر که زخمی در دستتون ایجاد نشده باشه یا مشکل کبودی در دستتون نباشه یا جای سوختگی نباشه که فقط مربوط به دسته. منظورم چیه؟ منظورم اینه که مثلا دستتون با چاقو بریده نباشه. مثلا موقع کار کردن دستتون نسوخته باشه که مثلا بگین اینجا جای سوختگی در اثر اینه که مثلا روغن پریده اینجا. اگه اینطور باشه هیچ ربطی دیگه به اون قسمتی که انطباقش هست نداره، فقط مربوط به همین قسمت دسته. من در مورد دست سالم دارم صحبت میکنم. شما وقتی که قسمت‌های مختلف انطباق رو روی دستتون میبینید یه چند تا نکته رو بهش توجه کنید. اگه دیدین که اون انطباق رنگش بیش از حد سفید شده، نشون دهنده اینه که عدم خون رسانی به اون قسمت انجام میشه. حالا این عدم خون رسانی میتونه دلایل مختلفی داشته باشه که من بعداً توی ویدیوهای بعدی بهتون میگم. اگر که زرد شده باشه رنگ اون قسمت پوستتون، نشون دهنده اینه که اون قسمت یا عفونت داره یا داره کم کم دچار عفونت میشه. به هر حال احتمال وجود عفونت در اون قسمت خیلی زیاده. اگر اون قسمتی که روی دستتون هست قرمز شده باشه رنگش، نشون دهنده اینه که قرمزی بیش از حد، نشون دهنده اینه که تجمع خون در اون قسمت زیاده. حالا چرا اون تجمع خون زیاده رو توی ویدیوهای بعدی بهتون میگم. دلایل مختلف میتونه داشته باشه. اگر احساس کردین که رنگش اصلا بنفش شده، یعنی به حالت خیلی عجیبی حالت کبودی پیدا کرده یه قسمت خاصی از دستتون، احتمال وجود سرطان اونجا وجود داره. یعنی مثلا فرض کنی خانم هایی که دچار سرطان سینه هستن، اینجا که انطباق سینهشون هست میبینیم که قسمت کبودتوری یا اینکه قرمز خیلی پررنگ وجود داره که نشون دهنده اینه که اون قسمت دچار سرطان شده. اگر که توی اون قسمت دستتون برآمدگی یا ورمی داشتش، نشون دهنده اینه که یا کیست اون قسمت وجود داره یا اینکه یک غده چربی وجود داره یا اینکه سنگ وجود داره. شما برآمدگی که دیدین نشون دهنده اینه که یا کیست یا سنگ یا اینکه یک غده چربی توی اون قسمت دارید. حالا البته بستگی داره به اینکه کدوم یکی از اعضای دستتون باشه. مثلا اگر توی تخمدان‌ها ببینید خب سنگ تو تخمدان ایجاد نمیشه، به احتمال زیاد کیست ایجاد شده یا یه غده چربی ایجاد شده. اگر توی رحم ببینید به همین ترتیب، یا اینکه مثلا فیبروم داره یا که من حالا فرقاشو با هم دیگه بهتون میگم کم کم که چجوری هستش این فرقا. اگر که یک خط اضافه زده باشه، مثلا افرادی که بینیشون رو عمل میکنن روی انطباق بینیشون یک خط افقی طور کاملا مشخص روی انطباق بینیشون به حالت کاملا واضح میفته که نشون دهنده اینه که اون قسمت عمل شده. یا کسانی که چشمشون رو عمل میکنن توی انطباق چشمشون یک خط افقی میفته که کاملا قابل دیده. کسانی که عمل نمیکنن اون علامت رو ندارن. بنابراین این علائم نشون دهنده اینه که توی دستشان توی قسمت‌های مختلف بدن شما بر اساس دستتون چه اتفاقاتی داره میفته. اگر کسی دچار یبوست باشه، انطباق روده بزرگش رنگ سفید یا رنگ قهوه‌ای پیدا میکنه. اگر که کسی دچار غلظت خون باشه، علائم خاصی داره که من بعداً توی یک ویدیو کاملا بهتون میگم که غلظت خون چه علائمی داره و چه چیزایی توی دست میتونیم ببینیم برای غلظت خون. کسانی که دچار استرس خیلی زیاد هستن، علائم خاصی روی انطباق طحال و انطباق معدهشون هستش که شما میتونین ببینید و همه این موارد کاملا قابل دیدن هستش. پس بنابراین اصول تشخیص بیماری از کف دست رو من الان خدمتتون گفتم و بعداً ویدیوهایی براتون تهیه خواهم کرد که به طور کاملتر در اون رابطه براتون توضیح میدم. مثلا یکی از مواردی که میخوام الان بهتون بگم اینه که توی انطباق تیروئید که این دوتا قسمت هست، اگر شما دقت بکنین وقتی که عکس میندازین و یکم بزرگش میکنین، افرادی که تیروئید کمکار دارن انطباق تیروئیدشون رنگش یه مقداری سفید تره
کسانی که تیروئید پرکار دارن انطباق تیروئیدشون رنگش قرمزه. کسانی که تیروئیدشون سالمه این انطباق تیروئیدشون رنگش متفاوت نیست با بقیه قسمت‌های دستشون. یعنی شما از طریق این قسمت میتونید متوجه بشین تیروئیدتون کمکار هستش یا پرکار. از قسمت پشت دستتون میتونین خیلی از مشکلات مربوط به پشتتون رو متوجه بشین و این میتونه خیلی به شما کمک بکنه برای اینکه پیدا کنین نقاط مشکل دار بدنتون کجاست و بعد از طریق اون قسمت ها مشکل رو در بدنتون برطرف بکنین. پس ویدیوهایی که در این رابطه من درست میکنم رو از دست ندین و با من همراه باشین. خیلی ممنون از توجهتون به این ویدیو. تا ویدیو بعدی شما رو به خدا میسپارم. خدا نگهدار.